سلام دوستان، جمعتون بخیر. در ایران یک هفته پرتعطیلی رو پشت سر گذاشتیم که منجر به مسافرت‌های بسیاری در نقاط مختلف ایران شده. مناطق توریستی مثل شمال، مازندران و گیلان منجر به بسته شدن جاده‌های زیادی شد. هنوز که هنوزه جاده چالوس از هر دو طرف ترافیک بوده، توش بسته شده بود، تخلیه بار ترافیکی به قول معروف. و اتفاقی که افتاد اینه که خب حالا یه طرف بس از یک طرف معمولا اوایل تعطیلات از یک طرف بسته میشه و اواخر تعطیلات هم از اون طرف یک طرفه میشه، از طرف شمال به تهران. حالا چه جاده چالوس باشه، چه گاهی حتی هرازه و گاهی هم جای دیگه. اما یه اتفاقی تازگی ها بیشتر داره میفته که خیلی به نظرم اهمیت داره دربارش صحبت بکنیم. مثلا اینه که با اوضاع وضعیت تهران و شهرهای بزرگ و به آلودگی هرچه بیشتر، شلوغی، سرسام‌آور بودن، هزینه‌های سفرهای خارجی که بیشتر شده و اینها، نیاز به سفر داخلی یکی دو روزه افزایش پیدا کرده. از یک طرف شما در بیلبوردهای شهری مثل تهران بیلبوردهایی رو می‌بینید که تبلیغ مثلا سایت شب دات آی آر، تبلیغ سایت جاوا ماست و سرویس هایی که به شما کلبه، ویلا و اینها میخواد اجاره بده و خب تبلیغاتش هم خب هوس انگیزه. حتی وسط سریال ها و فیلم هایی که توی پلتفرم ها میبینید هم تبلیغاتش خیلی زیاد میاد. از اون طرف جاده تهران شمال، جاده جدید تهران شمال که چند سالی راه اندازی شده، بعضی از فازهاش که راه افتاده مسیر کوتاه‌تر شده و وعده رسیدن 2 ساعته به شمال یا 1 ساعته به مثلا کوهستان یا اینها هی تو تبلیغات داده شده. پس طبیعیه که تعداد زیادی از مردم فکر کنن که در دسترس تر شده و میتونن از این مسیر هزینه کمتر، فرصت بهتر پیدا کنن و به سفر برن. نتیجهش این شده که بالای چند میلیون، حتی 3 میلیون توی این برآوردهای روزهای اخیر اعلام شده که افراد از تهران و شهرهای دیگه مثل تهران، کرج، قزوین و این شهرهای دیگه به سمت شمال رفتن. حالا این دفعه یک خاصیتی هم داره که آخرین تعطیلات قبل از پایان تابستون و قبل از سال تحصیلی. خب همه اینا رو که جمع کنید، حالا به این مسئله رسیدیم که داره میترکه شمال کشور. ازدحام جمعیت، جمعیت از طبقات مختلف، از سلایق مختلف هتل ها رو پر کرده، بعد مهمانسراها پر شد و بعد اعلام شد که کلا شهرها دچار اشباع شده. تصاویری از پمپ بنزین های بدون بنزین، تصاویری از افرادی که هرچه در فروشگاه ها بوده خریدن، تصاویری از خیابان های مملو از چادرهایی که برای شب ماندن استفاده میشه، ساحل‌هایی مملو از زباله و حتی روستاهای مختلفی که اعلام میکنن که چقدر زباله دارن جمع میکنن و مشکلات زیاد، درواها، درگیری هایی که بین خودروها صورت گرفته، تصادف های فجیعی که شکل گرفت. تصادف حتی یکی از خبرنگارا رو ما دیدیم که دیروز هم درگذشت و تصادف کرد. خبرنگار ورزشی بود در حوزه استقلال در خبرگزاری برنا که البته یه سری شواهد کثیف هم دربارش ساختند و خواستن مسئله رو سیاسی کنند بیجهت. بعضی از رسانه ها مثل آوا توده، مثل همین علی جوان مردی و اینا. اما حالا این اتفاق منجر به این شده که بازی موجی راه افتاده و میگن که تقصیر مردمه، مردم چقدر بی فرهنگن. و مثلا زیدآبادی یک مطلبی نوشته روایت این که بعد از مدت‌ها بالاخره راضی شده که از تهران بره بیرون، مسافرت کنه، از اون تحریری و اتاقهای تحریری بیاد بیرون و رفته و حالا به این نتیجه رسیده که چقدر اوضاع خرابه، چون که مردم فرهنگی ندارن، اونجوری ندارن، پلیس راهور نمیدونم فلان کرده، بیچاره خیلی خسته شده و اینا. اما حالا این ماجرا رو بیاین از یک زوایای دیگه‌ای با هم مرور کنیم و ببینیم که چه اتفاقی افتاده و تقصیر کی هستن. آیا واقعا اونجور که زیدآبادی ها، اونجور که اصلاح طلبان، حتی اونایی که مخاطب زیدآبادیان و بهش طعنه میزنن که بالاخره تو اومدی تو اجتماع دیدی که مردم چقدر در واقع بی فرهنگن از این نظر، و افراد دیگه راست میگن. آیا شمالی ها باید ممنون مثلا تهرانی ها باشن به اون جامعه میزبان در مقابل جامعه میهمان که داره اقتصاد اونجا رو گسترش میده، یا بازی میتونه فرق کنه و یک زاویه و یک روی دیگه ای هم داشته باشه این سکه؟
یک مسئله اینه که خب افراد حق سفر دارن. افراد حق سفر دارن، افراد حق استفاده از جاده دارن، افراد حق این رو دارن که شهرشون نظمش نظمی نباشه که آخر هفته ها فقط به هم بریزه، زباله نبینن، تصادف و ناهنجاری اجتماعی نبینن و همه این. راستش خیلی فکر کردم، کارشناس ترافیک نیستم، کارشناس این چیزها هم نیستم، اما تجربه زندگی هم به عنوان اه، جامعه میزبان و هم جامعه مهمان رو در این وضعیت دارم و فکر میکنم میتونم یک نوعی از دو طرف رو با هم ببینم. منظورم چیه؟ منظورم اینه که شما احتمالا خوشتون نمیاد که تنها مزیت شهرتون که سرسبزی زیبایی دریاست، یک سری افراد بیان بریزن یهو همه رو مصرف کنند و بعد برن و منت هم بذارن که ما داریم اقتصاد شما رو رونق میدیم. شما اگر یک نفر باشید که دوست دارید آخر هفته در کشور خودتون به یک منطقه برید و از اونجا لذت ببرید، خب طبیعتا کویر و دریا و جنگل رو از مال خودتون میدونید و حق دارید که برید استفاده کنید، مخصوصا اگر در شرایط پر اضطراب شهرهای بزرگ زندگی میکنید و حتی از مسیر هم میخواید لذت ببرید، از ترافیکش میخواید لذت ببرید، توی ترافیکش برقصید، توی ترافیکش چادر بزنید که داره مثلا ترافیکی که ماشین رو کیپ کردن گیر کردن، یه مقدار استراحت کنید. حتی میگم اونی که میشین اونجا قلیون میکشه هم هست، دیگران هم هستند و خب طبیعتا وقتی هم چند میلیون خودرو در میان مثلا جاده ای که قرار مثلا چند صد هزار تا خودرو رو پشتیبانی کنه قرار داره، طبیعیه که ناهنجاری اجتماعی، اعصاب خورد آدم ها در جاده، گیر کردن ساعت ها پشت سر هم، همه اینها باعث استکاک ها و تنش هایی هم میشه. از منظر پلیس هم ببینیم، پلیس هم حق داره، این مأمور پلیس که اونجا هست نه اونقدر تربیت شده برای اینکه با این همه خیل جمعیت درگیر باشه، نه اصلا شرایط خوبیه، شرایطی که در تعطیلات داره این کارا رو میکنه. پلیس راهنمایی و رانندگی. حالا این استرس رو هم داره که تموم بشه، تعداد جمعیت زیادی هم هست، گروهای ترافیکی هم پیش میاد، هی مستهلک تر میشه، استهلاک سیستم کل اجتماعی میاد پایین، استهلاکش میره بالا، در واقع کارایش میاد پایین. حالا یه آماری مثلا در هچیرود شهرداریش اعلام کرده بود تو صفحهش که 50,000 نفر توی یک روستای کوچک رفتن، افرادی که حتی ممکنه اسم هچیرود رو هم ندونن چیه، ولی خب رفتن شمال و اونجا تعداد زباله‌ای که تولید شده بود چند تن بود. من دادم چت جی پی تی برام اسم کتاب کنه، گفت که هر آدمی که اونجا بوده تقریبا میشه گفت 600 گرم زباله توی یکی دو روز تولید کرده و حالا این زباله ها هزینه های جمع آوریش گردن شهرداری یا دهیاری و شورای شهر و شورای ده اونجاست که اینا رو جمع کنن و حالا بجاش مثلا آب معدنی و جوجه کباب طعمدار و این چیزها در میان بقالی ها و سوپرمارکت ها و قصابی ها بهتر فروش میره. حق میدم، کسی که ویلا داره، کسی که میخواد بره اونجا میز بخوره. حتی مورد اتهام هم هست از طرف احدی مثلا مثل مهران مدیری که توی اون برنامه‌ای که داشت دوره همی همش این قشر رو که قشر اتفاقا فعالیه به لحاظ اجتماعی تمسخر میکرد که شما سه‌شنبه‌ها میرید شمال جوجه کباب بزنید و برگردید. حالا چاره چیه؟ به نظر من باید یه بالانسی پیدا کنیم بین اینکه جامعه میزبان نفعی ببر از این ماجرا، نفع اقتصادی، نفع فرهنگی، و جامعه مهمان هم لذت بهتری ببره و مراعات بیشتری هم بکنه. یکی از ساده ترین راهاش، هر وقت که میگن که مردم آشغال میندازن، من مردم ساحل ها رو کثیف میکنن، مردم جنگل رو کثیف میکنن، من همیشه معتقدم که اول باید شما به تعداد زیاد سد آشغال بذارید، به تعداد زیاد امکانات بذارید، به تعداد زیادی از همه امکانات بذارید. مثلا کنار دریا اگر ناراحتین که چرا مردم لخت میشن و جایی ندارن که چیز کنید، خب شما ساحل روستای خودتون، شهر خودتون، هر جایی که هست به تعداد کافی دستشویی بذارید. دستشویی من یه مدتی آنتالیا زندگی کردم که اونجا خب به تعداد زیاد دستشویی تمیز و اتاق تعویض لباس، دستشویی معلولین، ساحل های چوبی که دارید، نوارهای چوبی که
بشه رفت تا ساحل. از اروپا و جای دیگه هم صحبت نمی‌کنم، از سنگاپور نمیگم، من داریم درباره همسایه خودمون ترکیه در یک شهری مثل آنتالیا حرف میزنیم که خیلی هم شبیه با شمال، خیلی فرقی نمیکنه واقعا. اما تعداد سطل آشغال بذارید. بعد اگر آره کسی آشغال نذاشت تو سطل آشغال، اگر آشغال رو رها کرد تو زباله، اون وقت میشینیم تا فردا پشت سرش با هم حرف میزنیم و اتفاقا معتقدم باید جریمه هم بشه. حالا بلاز قانونی نمیدونم این امکان وجود داره یا نه. اما وقتی که سطل آشغال رو بذارید هر 10 متر 10 متر 10 متر باشه لب ساحل، اون وقت مجبوره که 2 قدم بره به نظامت، یا حداقل احتمال خیلی زیادتری داره که بخش زیادی از زباله این اتفاق بیفته، یا کنار جاده. چون افرادی که اینجوریان که نمیدونن آف رود، معمولا مسافران اینجوری میان میرن توی حواشی جاده ها، و حواشی جاده باید سطل اشغال داشته باشه. صورت جمع آوریش راحت تر میشه، درگیری های اخلاقی کمتر پیش میاد. و اصولا وظیفه یک سیستم اینه که افراد رو کمتر در معرض یک قضاوت تاریخی، قضاوت اخلاقی قرار بده. اینکه ما بیایم شرایط سختی رو فراهم کنیم که آدم ها راحت تر باشن که خلاف کنند، بعد بیایم مؤاخذشون کنیم، خیلی راحت. اما هنر اینه که افراد رو در شرایطی قرار ندیم که کار راحت تر براشون خلاف کردن باشه. یکی از راه حل‌های دیگه‌ای که نمیدونم باز چقدر منطقیه ولی بهش فکر کردم امروز، این بودش که خب این جاده هایی که هست، همه جاده هایی که بارها و بارها عوارضی دارن، الان هم که پوز دولت الکترونیک و اپلیکیشن و اینجور چیزها رو میدیم همش. خب بیایم یه کاری بکنیم، بیایم امکان حضور افراد غیر بومی رو در شرایط خیلی خاص، این که مثلا ممکنه 10 هفته هم نباشه در سال، مثلا 5 هفته اینجوری میشه دیگه، به صورت اولویت دار تعریف کنیم. یعنی افرادی که قصد سفر دارن و خب دیتابیس هم هست دیگه، معلومه که کی به صورت مرتب میره میاد کی نمیاد، اینها بر اساس اینها بهشون نوبت بدیم. یعنی مثلا ما اگر جاده ای ساختیم که 100,000 ماشین میتونه در روز تردد شکل بگیره و میدونیم که جاده ای هم که ساختیم توفیقی نیست، فعلا پوزشون میدیم، ولی این جاده نه پمپ بنزین درست داشته تا حالا 2 هفته است داره راه میفته، یا هزار تا امکانات دیگر هم فراهم نکردیم براش، خب به قدری که توانایی داره ترافیک رو بریزیم توش. عوارضی جاده رو چطور میتونید هر ساعتی بخواید ببندین و باز کنید؟ خب کافیه جاده رو اون قدری باز نکنید هیچ وقت که اون ظرفیت چیز بشه. مثال بی ربطی نیست خیلی، ولی چطور معلم کلاس مدیریت میکنه که همه بچه ها با هم دارن دستشویی اونجا دستشویی مدرسه رو پر کنن؟ خب به همین شکل میشه عوارضی رو مدیریت کرد. این همه امکانات مختلف هست که جاده طوری ترافیک واردش شه که ماشین ها توانای خارج شدن داشته باشن و هیچ مشکلی هم پیش نیاد. از اون طرف این رو هم در نظر بگیرید کسی که ساکن مثلا شماله تمام مدت این قول و بلا رو داره که جاده یک طرفه است علیه او. یعنی اساسا انگار جاده تهران به شمال رو برای کسانی ساختن که از تهران میخوان برن شمال، بقیه مواقع میگن خب شمالیان بیان استفاده کنن اشکال نداره، در حالی که بودجه‌ای که اختصاص داده شده بودجه‌ای که از بخشیش از اون وره و این جاده ساخته شده برای اینکه توسعه پیدا کنه اون سیستم. با این حال یه سری مسائل هم هست که قابل حل نیست. مثلا ما دیدم که در قبرستان روی قبرها چادر زدن و شب خوابیدن. اینو دیگه اصلا نمیفهمم چجوریه. آدم ها حق سفر دارن، آدم ها حق دارن که برن هر جای هر شهری خواستن در هر زمانی که خواستن وارد بشن، فرض کنیم جاده هم مشکلی نداره، اما اون ازدحام به هر حال جایی بهتر از قبرستان هم وجود داره که در آنجا چادرتون رو بزنید و روش بخوابید. حالا اصلا حق صاحبان اون متوفی رو که در واقع هستن بازماندگانش، اون رو هم میذاریم کنار که آقا پول دادن اون قبر رو خریدن برای اقوام خودشون، میخوان که امنیت داشته باشه اونجا وضعیتش. حسن نیت متولی اونجا رو میذاریم کنار که خب میگه آقا مردم بیان یه شب بخوابن، اجازه میده بهشون. اما این که خودشون چجوری احساس میکنن که میتونه خوابشون ببره در حالی که 50 سانتی متر پایینتر یک فرد درگذشته هست و خوابیده، اینو دیگه واقعا هیچ تحلیلی براش نداره. اینا یه سری بلند فکر کردن بود، با هم بلند فکر کنیم ببینیم که واقعا راه حلش چیه. شما ممکنه هر کدومتون در یک شهری باشید، در یک دهی روستایی ساکن باشید در جای ایران یا خارج از ایران و تجربیاتتون با من متفاوت باشه
و این تجربیات متفاوت به نتایج مجزایی برسیم با هم. خوشحال میشم که اگه نظری دارید حتما توی کامنت ها برام بنویسید. مدیران کانال آزاد حالا با یک بحران تازه روبرو شدند بعد از اینکه در هفته گذشته شبکه پارسی اومد و اعلام کرد که هک شده یا یک جور به مورد فیشینگ قرار گرفته در واقع اطلاعاتش و کانالش پاک شده. حالا یک مشکل دیگه برای کانال آزاد داره پیش میاد. امروز نوشتن که همراهان عزیز آزاد، متاسفانه بعد از انتشار برنامه مهاجران افغانستانی حساب‌های رسانه آزاد در حال ریپورت شدن هستند. مشخص نیست این اقدام توسط چه گروهی و با چه انگیزه‌ای نسبت به یک گفتگوی برابر بدون پیش داوری و صریح انجام می شود. اما درج کامنت و لایک توسط مخاطبان عزیز می تواند به حل مشکل کمک کند. ویدئوی گفتگو رو منتشر کردن و از هواداران این رسانه خواستند که براشون کامنت بذارن. درباره این مسئله به لحاظ فنی که خب میشه حرف زد که آیا کامنت گذاشتن باعث میشه ریپورت از بین بره یا نه، که نمیدونم حقیقتش. احساسم اینه که نه، خیلی ربطی نداره. کامنت گذاشتن میتونه به بهتر دیده شدن کانال کمک کنه، اما کامنت گذاشتن اینکه ریپورت بشه یا نشه نمیدونم چه ارتباطی میتونه پیدا کنه. اما جدا از این به نظر میرسه فضای این کانال های گفتگو محور داره تغییر میکنه. کانال های مختلفی هستن در حال حاضر. دیدار نیوز که رفته حیاتی رو برداشته آورده که براش اخبار میگه و کانال های دیگه ای که باز زیادن و روز به روزم دارن اضافه میشن، که حالا رقابت بین این کانال ها هم میتونه به لحاظ فنی مهم باشه. بذار این تجربه خودم رو مثال بزنم. یک کانالی، مجموعه کانالی داشتم در حدود 2 سال پیش که تا 7 کانالم میرسید و اینها یک سری اطلاعاتی رو درباره یک بخشی از صنعت سرگرمی می آورد و ارائه میداد. به محض اینکه مخاطب از یه حدی بالاتر رفت، شروع شد به ریپورت شدن و رفت زیر بار ریپورتی که به بهانه‌های مختلفی ویدیوهای مختلف ریپورت شد، تا بالاخره یوتیوب خسته شد و انگار کانال رو خورد. چند تا از کانال ها یک روز پشت شدیم و دیگه وجود نداشت. حکم نبود، بر اساس ریپورت بود و کاملا هم ناعادلانه بود. حالا همین کانال هم که سالهاست دارم روش کار میکنم، ولی خب حالا به شکل مختلف دیگه ای کار میکردم. اخبار رو دونه دونه، مورد به مورد گاهی می آوردم، گاهی برنامه نقد بود، گاهی یه مقدار پراکنده بود فعالیت هم. توی اینجا هم من درباره یکی از روزنامه‌نگارهای سرشناس خارج از ایران یک بار مطلب نوشتم که خوب دیده شد. از یه حدی هم بیشتر دیده شد و شروع شد ریپورت شدن. یهو سیستم قاطی میکرد و در واقع ریپورت های عجیب و غریب میومد و در نهایت بعد از اینکه یک بیوگرافی از یکی از خوانندگان متفاوت غیر جریان اصلی رو هم منتشر کردم، ولی خب سعی کردم که قضاوتم کاملا، یعنی بی قضاوت باشه، اصلا فقط روایت های مختلف رو از جاهای مختلف جمع کردم و گفتم که الان با این جنس آشنا هستید شما بیشتر از دیگران. ام، اون هم رفت توی کانال تلگرامش نوشت که آره این کانال اومده این کار کرده، من خوشم نمیاد، برین ریپورتش کنید. نتیجهش چی شد؟ اینکه ایمیلی از طرف یوتیوب برام اومد که گفتش تو بعضی از ویدیوهات مشکل داره. و خب بخشی از ویدیوها هم بود که ممکن بود به لحاظ کپی رایتی مشکل پیش بیاد، چون عکس های زیادی استفاده کرده بودم توش، یا یک تکه ویدیوهایی استفاده کرده بودم و اینها. کاری که الان دارم سعی میکنم راهش رو پیدا کنم که بیارم وسط برنامه، ولی هنوز نتونستم خیلی با خیال راحت این کار انجام بدم. باز این ریپورت اومد که این اتفاق افتاده و هی زیر بار ریپورتی و خودت هم میدونی که کجا گایدلاین رو نقض کردی. برو مثلا 1 ماه وقت داری که کانال رو بررسی کنی، تغییراتی که میخوای بدی و بدی، دوباره به من اعلام بکن. یک بار دیگه هم یک اتفاق عجیب دیگه افتاد. اینکه ازم خواست، یعنی مانیتایز رو برداشت، با اینکه میدونستم همه این نکات رو رعایت کردم به نظر خودم، و به هم گفت که یک ویدیو بساز از مراحل تولید ویدیوت و توضیح بده که خودت داری راجع به چی کار میکنی، درباره این کاری که میکنی و روش ادیت تو اینها رو برام فیلم برداری کن و بذار رو کانال من بیام بررسی کنم. خب حالا بعید نیست که این رقابت ها بین کانال های مختلف
که حالا از جریان‌های مختلفی خارج از ایران داخل ایران همه اینا دارن کار میکنن، به جاهایی برسه که یک رقابت‌های ناسالمی هم شکل بگیره. این رقابت‌های ناسالم میتونه اون چیزی بود باشه که اه، بلایی که سر رسانه پارسی اومد و حالا آزاد رو به شیوه دیگه ای درگیر کرده باشه. مخصوصا اینکه شما وقتی مناظره برگزار میکنید، به هر حال خود من هم در ویدیوی دیروز درباره اینکه مثلا آرش نصر اصفهانی به نظر من نظریاتش اشتباهه، خب صحبت کردم، ولی همه هم نمیان صحبت کنن، بعضی هم شروع کردن رپورت کردن. به هر حال اگر مدافع و طرفدار این رسانه هستید، توصیه میکنم بر اساس چیزی که اطلاعی دادن عمل کنید، یا حتی اگر موافقش نیستید ولی دوست دارید که این فضا حفظ بشه هم شاید این کارو بکنید، بد نباشه. البته من نمیدونم واقعا کامنت چقدر میتونه تاثیر بذاره. اصولا اینو به طور کلی میتونیم بگیم که هر کانالی رو که میپسندین، با لایک کردن، سابسکرایب کردن، زدن تیک زنگولش، کامنت گذاشتن به فارسی، به خارج از زبانهای فارسی، زبانهای دیگه، و البته کامنت های مرتبط گذاشتن، نه اینکه هر روز مثلا بیایم بنویسیم لایک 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 یا 3 تا قلب بذارید. اینکه کامنت های شما متفاوت باشه و مرتبط با اون موضوعی باشه که توی ویدیو هست مخصوصا، خیلی میتونه تاثیر بذاره روی اینکه اون کانال تقویت بشه. من هم همینطورم. اگر شما درباره ویدیوها نظر بذارید اونجا، کامنت بذارید، باعث میشه که این گفتگویی که شکل میگیره، جدای از اینکه برای خود من و برای در واقع دیگران میتونه مفید باشه، چیزی که می‌نویسیم و می‌خونیم و بحثایی در بگیره که به بهتر شدن بحث و پخته شدنش بیانجامه، این علامت خوبیه برای اون کسی که الگوریتمی که داره این رو بررسی میکنه، که بدون این کانال یک کانال زنده است و با توجه به زنده بودنش کمک کنه که افراد بیشتری با اون کانال آشنا بشن، ویدیوها رو افراد بیشتری پیشنهاد بده ببینن و در نهایت حال اون کانال بهتر و محتواش هم حرفه‌ای‌تر بشه. یک صفحه‌ای در اینستاگرام چند وقتی کارش رو شروع کرده و سندهای تازه انتشار یافته رو از منابع خارجی برمیداره و میذاره به همراه عکس‌های قدیمی و ویدیوهای قدیمی و اینجور چیزها ظاهرا. مشخص هم نیست مال کیه، اما یکی از سندهایی رو منتشر کرده که تصاویر خیلی از بخش‌های سند هم هنوز افشا نشده بعد از سالها که گذشته، اما به عنوان یه چیزی ادعا کرده که این سند محرمانه دولت آمریکا مربوط به 3 ژوئن 1968 که به مراکز اطلاعاتی آمریکا CIA در ایران اشاره داره، در قبل از انقلاب، که در واقع پایگاه‌هایی بودن برای جاسوسی از شوروی که ایران دوره پهلوی در اختیار آمریکا گذاشته بوده، برای جمع‌آوری اطلاعات علیه شوروی در دوران جنگ سرد اجازهش صادر شده بوده که برقرار باشند. مراکز سازمان CIA در کپکان و بهشهر از جمله این مراکز بودند که فعالیت‌های موشکی به فضای روس‌ها رو رصد می‌کردند و پس از انقلاب هم تعطیل میشن. بخشایی از سندی هم که اینها منتشر کردن عکسشو گذاشتن، اینه که در واقع بخشی سفید داره که اصلا قابل خوندن نیست و عملا اصل و اساسش هم به هر حال زیر سواله، چون ننوشته که این سند رو از کجا آورده. ولی این بازی انتشار اسناد تازه از طبقه بندی شده خارج شدن در خارج از ایران، کاریه که مثلا مجید تفرشی در زمینه اسناد معمولا انگلستان میکنه. حالا این صفحه هم عیارش مشخص خواهد شد که چی کار است و قابل بررسی یا نه، اما بعضی افراد هم هستند که باز اونها هم عیارشون با توجه به تازه کار بودنشون مشخص نیست. یکی از اونها غزال مدیریانه، کسی که تازگی در توییتر فعال بود و حالا در برنامه جمشید چالگی شرکت میکنه و هفته پیش هم دربارش یک تکه در برنامه صحبت کردم که لینکش حالا این بالا هست و این پایین هم میتونید کلیک کنید ببینید در توضیحات. اتفاقی که افتاده اینه که افشاگریش روی تمرکزش روی دو تابعیت هایی که قبلا در ایران گرفتار بودن و حالا یکی از اونها که از محیط زیستی ها معروف بودن و محیط زیستی ها و مراد تاهبازه بعدها از ایران خارج شد و در حال حاضر هم در آمریکاست. برمیگرده به اینکه یک زمانی یک سری مکاتبات بین شخصی به اسم ندا که بعدا توضیح میده خواهر در واقع خانوم مراد تاهبازه و همسر او که یک شرکت خیلی بزرگی داره، شرکت های مختلفی،
که یکی از چیزهایی که ادعا میشه دربارش اینه که کالسکه هایی تولید میکردن در آمریکا که باعث قطع شدن انگشتان تعدادی از کودکان شده و علیهشون حالا فعالیت های قانونی هم شکل گرفته. یه سری اسنادی رو مدعی شده هست و او دیده که توضیح میده درباره رابطه رابرت مالی و اون فرد خواهر خانمش که فرزند اونها کارمند کاخ سفید مثلا، یا خود مراد تاپاز یه چیزایی واردات میده کرده به ایران و حالا دربارش یه سری ادعاها میکنه که اصولا خب هیچ رسمیتی نداره، چون لینکی وجود نداره، یه سری فایل میزنن و همچین ادعاهایی رو میکنن و بازار افشاگری و ادعا و اینا هم که فعلا داغه. باید صبر کنیم ببینیم این موج رسانه ها و اشخاص مدعی داشتن ارتباطات و اینا در این زمینه که یهو هم فعال شدن به کجا میرسه. با هم در جریان خواهیم گذاشت هم دیگه رو ببینیم که چی به چیه. اما در رابطه با ایرج مصداقی، ایرج مصداقی هم با وضعیت سرماخورده، یه چیزی بدتر از من که صدای نفسم هی میاد و اینها، امروز برنامه جدیدش حضور پیدا کرد و توی این برنامه اول از همه اون سعید بهبهانی که مدیر احتمالاً تلویزیون میهنه، مجری برنامه‌های ایرج مصداقی هم هست، اومد و عذرخواهی کرد از اون کانالی که کانال مهیاره و بعضی از ویدیوها رو خلاصه میکنه و توی هفته قبل بهش تاخته بود و بعد مهیار توضیح داد که این با چه نیتی این کارا رو میکنه و اجازه گرفته بوده، عملا اجازه داده بوده خود ایرج مصداقی تو برنامهش و اینها، و حالا سعید بهبهانی از اون عذرخواهی کرد. اما جدای همه اینها یه مقداری از صحبت‌های ایرج مصداقی درباره این بود توی این برنامه که به امیرعباس فخرآور اتهامایی بزنه، از جمله وابستگی‌هایی اون رو رفیق محمد منظرپور بدونه، به نوعی رفیق مدیریت سابق صدای آمریکا بدونه، صدای درخشش نه مدیریت دیگه ای، و در نهایت درباره یک نفر به سولاخی هم صحبت میکنه که مدعیه که او در دستگاه بختیار بوده و حالا ادعاهای زیادی رو درباره او مطرح کرد که مثلا نمیدونم وابستگی داشته و دستگاه بختیار اصلا دستگاه خیلی شلخته بوده و اینها، که من نفهمیدم درباره کی داره صحبت میکنه. اما جدای ایرج مصداقی و سعید بهبهانی، یک نشستی هم برگزار شده در کلاب هاوس با حضور سعید سکویی. سعید سکویی یا دکتر سکویی یک شخص بددهنیه که خب در دوره 1401 روش خیلی مانور داده شد. مثلا بی بی سی رفت سه تا جوان نسل زد رو که به قول خودشون خیلی هم پروبال میدادند برداشتن آوردن و اونها در دفاع از سعید سکویی و اینکه نزدیک به اخلاق ایرانی ها صحبت کردند و بعد دور برداشت سعید سکویی در ایران اینترنشنال اومد و خب آدم فحاشیه، همه رو موضوع میدونه و اینها. یک جلسه برگزار شده با عده‌ای که توی اون ظاهرا درگیری پیش اومده و در نهایت این درگیری منجر به این شده که یک سری فحشای رد و بدل بشه و بعد فردی اومده و از اینکه به بانوان ایرانی توهین شده صحبت کرده و خب خیلی گفتن نداره که چه اتفاقایی افتاده دقیقا. در همین حد کافیه به نظرم، چون بقیهش دیگه باید یا بوق بذارم رو صحبتام یا اینکه شرمنده شما بشن. شبکه من و تو که به نظر میرسه خب در تدارک بازگشتشه و از طرف دیگه هم خب تعدادی از اعضا رو گرفته برای شبکه ممبرشیپ، در واقع شبکهش روی خود یوتیوب و بعد تبلیغاتی در اینستاگرام کرد مبنی بر اینکه اونجا عضویت میپذیره. حالا اومده بعد از اینکه الت گفته بود که ما تعدادی مستند جدید داریم و مثلا مستند مربوط به وقایع نفت، وقایع بحرین و اینها رو مثال زده بود، حالا از یک مستندی گفته که به زودی قراره پخش بشه. معلوم نیستش که فقط قرار از یوتیوب پخش بشه یا از فرکانس هم پخش بشه. مستند مربوط میشه به ایران دهه 50 و قاعدتا ایران دهه 50 قبل از 57. یک موسیقی رو که موسیقی برای ایرانه فکر میکنم داره پخش میکنه توی تبلیغ و تیزری که پخش کرده و وعده میده که روی مراتون لایو
من و تو پخش خواهد کرد و خبری درباره بازگشتش ولی منتشر نکرده. بعضی از صفحات مربوط به ماهواره ها که معمولا خبرها رو خیلی مرتب زیاد، گاهی اغراق شده البته و گاهی اه، ترکیبی از واقعیت و خالیبندی و اینها منتشر میکنند، خبر از تعویق افتادن بازگشت تلویزیون من و تو هم دادن که باید منتظر باشیم ببینیم که چه خبر. یک شبکه یوتیوبی رسانه تصویری جدید تقریبا به اسم حرف نو عرضه شده که خب مناظره طائب و زیدآبادی رو در رابطه با 88 داشت، پشت سر گذاشت و البته ویدیوهای قبلی هم داشته ولی خیلی کانال گل نکرده بوده و منم ندیده بودمش. حالا دیشب و پریشب اومد و مهدی نصیری رو با فکر میکنم آقای به اسم جواد موگویی که این دو نفر از دو سوی ماجرا به اتفاقات سال 67 میپردازن رو مقابل هم قرار داد و یک مناظره 2 ساعت و خورده ای رو برگزار کرده. باید صبر کنیم ببینیم این رسانه هم جایگاهش رو تعیین میکنه و به چه شکل پیش خواهد رفت، ولی این پتانسیل رو داره که خودش به یکی از رسانه‌های بسیار بسیار پربیننده و با اهمیت در این اکوسیستم تبدیل بشه. اما آخرین مطلب امروز و بعد هم یک توضیح کوتاه درباره بخش تازه همکاری و فعالیتام. پا پای بیتل ها در فهرست 100 تایی. سابرینا کارپنتر در میانه موفق ترین هفته خودش در فهرست 100 تایی برتر جهان قرار گرفته. خواننده جوان و البته بازیگر، نیمچه بازیگر، با انتشار جدیدترین آهنگش در لیست پر شنونده ترین آهنگ های آمریکا تاریخ ساز شده. در حالی که دو آهنگ موفق قبلیش هم رتبه‌های بالای جدول رو به خودشون اختصاص دادند. این استعداد نوظهور این هفته 3 جایگاه در میان 10 آهنگ برتر فهرست 100 تایی ها به خودش اختصاص داده. آهنگ تازه منتشر شدهش با نام تیست که ویدئوش هم منتشر شد و شایعاتی رو هم درباره گرایش جنسی اون مطرح کرد، در رتبه دوم لیست قرار گرفته و اون حالا در واقع فقط یه ذره مونده تا جایگاه اول رو هم بگیره. همزمان هم آهنگ قبلیش، آهنگ قدیمی ترش کمی، پلیز پلیز پلیز، به رتبه سوم صعود کرده و آهنگ محبوب دیگهش اسپرسو هم به رتبه 4 رفته. این دستاورد به تنهایی تحسین برانگیزه، اما عملکردش شگفت‌انگیزتر هم هست و یک تاریخ سازی هم تو خودش داره. طبق گزارش بیلبورد اون حالا دومین هنرمندیه در تاریخ موسیقی جهان ایالات متحده که 3 آهنگ اولش در 5 رتبه برتر 100 تای لیسته، چیزی که قبل از این فقط بیتلز یا بیتل ها تجربه کردند. باید صبر کنیم ببینیم تا کجا میخواد بالا بیاد و رکورد شکنی بکنه. اما موضوع پایانی این برنامه امروز اینه که من بخش پادکست رو یک سر و سامونی دادم و دستگرمی رو باهاش شروع کردم و هر روز امیدوارم بتونم علاوه بر اینکه مطالب رو میذاریم که قبلا هم میذاشتم، تیکه تیکه، یعنی بخش های مختلفی از هایلایت های هر برنامه رو جدا جدا بذارم که اگر دوست داشت کسی جدا بتونه گوش کنه و جدای این هم برنامه های دیگه ای رو، مثلا همین ترند های اینجوری، اخبار خلاصه، اخبار داغی که حالا ولی حالا بیات میشه تا بیاد تو برنامه صبح، یا موارد دیگه، اون بحثی که داشتیم درباره اینکه مقالات جالب مدیوم یا مطبوعات خارجی رو بخونیم و اونها رو، چیزایی که جنبه تصویری نداره، جنبه تحلیلی نداره و به عنوان یک پادکست ممکنه فکر کنیم که جذاب باشه، و هر پیشنهادی که شما بدین که چه چیزهایی رو توی این بخش فقط صوتی کار بزنم. ام، تا جایی اون رو وقت میذارم که روی برنامه تصویری هیچ تاثیر منفی نذاره. اما فکر میکنم بد نیست که پتانسیل های اون رو هم بتونیم با هم تجربه کنیم و به خاطر همین از اون دعوت میکنم اگر اهل کست باکس هستید مخصوصا، بیایید و کانال کست باکس رو هم که لینکش توی دیسکریپشن و توضیحات این ویدیو درج شده اونجا حتما سابسکرایب کنید و اگر تونستین هم یکی دو تا از برنامه ها رو گوش بدید که این آمارش بره بالا که من بتونم درخواست بدم که پریمیوم بشه و امکانات بیشتری داشته باشیم و بهتر بتونیم فعالیت کنیم. یه 2 3 روزی دست گرمی اجازه بدیم بریم جلو.
شما هم بیاین کمک کنید تا بعدش بتونیم پادکست رو خیلی خیلی جدی‌تر پیش ببریم. اگه به من باشه، مرحله بعدی راه اندازی یک سایت فارسی زبان برای آشنایی با ترندها و اخبار و تحلیل و اینجور چیز هاست که بتونه پشتیبان این کانال یوتیوب باشه. اما اگه به شما باشه، پیشنهادتون برای بهتر شدن کار چیه؟ برام بنویسید و تا فردا قبل از ساعت 8 صبح، خدا نگهدار.